مطمئناً هر کسی دوست داره یکی از آخرین مدل‌های اتومبیل کارخانه‌هایی همچون بنز، BMW، اوپل، فولکس واگن، پورشه یا آودی رو داشته باشه که همه آلمانی هستند. سرعت بالای این اتومبیل‌ها از دلایل اقبال مردم به آنهاست، اما امنیت این ماشین‌ها هم در فروش بالایشان بی‌تأثیر نیست. اگر ماشینتون تواناییشو داره میتونین در این اتوبان‌ها حتی با سرعت 300-400 کیلومتر در ساعت رانندگی کنید. برای اینکه آلمان تنها کشوریه که اتوبان‌هاش محدودیت سرعت نداره و با این حال پارسال 12% از آمار تصادفات کاهش یافت. دلیلش چیه؟ آیا سیستم‌های جدید امنیتی در خودروهای آلمانی به این کاهش کمک کردند؟ بله، غیر از این که ماشین‌های امروزی همه ایربگ و ABS دارن، سیستم‌های جدید امنیتی بهترین محافظ جان راننده‌ها هستند. اتومبیل‌های جدید امروزی بیش از 20 سیستم امنیتی برخوردارند. یکی از مهمترین آنها که برای جلوگیری از تصادفات اختراع شده سیستم ترمز خودکار است که به محض اینکه مانعی در جلوی اتومبیل قرار گیرد، اتومبیل به طور اتوماتیک ترمز می‌کند. ما می‌خوایم از تصادف جلوگیری کنیم. اول دوربین مخصوص مانعی رو که جلوی ماشین قرار گرفته شناسایی می‌کنه و راننده رو با سیگنال و صدا باخبر می‌کنه. اما اگر وضعیت طوری باشه که راننده نتونه عکس‌العمل نشون بده و مانع تصادف بشه، ترمزهای اتوماتیک به کار میفته و اتومبیل رو متوقف می‌کنه. این سیستم ها به خصوص موقعی به درد میخورن که راننده حواسش پرت باشه، مثلا وقتی که مشغول آدرس دادن به رهیابه یا تلفن میکنن بهش یا با بغل دستیش حرف میزنه. این تکنولوژی ها کمک بزرگی هم برای جلوگیری از تصادف. اگه هم احتمالاً تصادفی صورت بگیره، آسیب خیلی کمتری وارد میشه. اگر راننده خسته باشه و حتی برای چند ثانیه موقع رانندگی خوابش ببره، میتونه فاجعه بزرگی پیش بیاد. به خاطر همین راه حلی برای خارج نشدن از خط کنار خیابون درست شده که به راننده هشدار میدهد. این سیستم ها خط کشی های خیابون رو تشخیص میدن. اگر راننده از اون خطا خارج بشه، فرمان ماشین میلرزه یا با صدای بلند سیگنال راننده را متوجه میکنه که از خط خارج شده و باید به مسیر صحیح برگرده. این مسئله هنگام شب اهمیت بیشتری پیدا میکنه و اگر راننده نتونه به خوبی جلوی خودش رو ببینه، به کمک دوربین‌های مادون قرمز این مشکل به راحتی برطرف میشود. جالبترین سیستم جدید امنیتی سیستم توقف اضطراری است. وقتی که راننده مثلا به دلیل سکته یا بیماری‌های ناگهانی دیگر قادر به ادامه رانندگی، آن هم وسط اتوبان نباشد، آن وقت با فشار دکمه مخصوص ماشین می‌ایستد. وقتی که دکمه توقف اضطراری زده میشه و ماشین میفهمه که راننده مشکل سلامتی داره و قادر به رانندگی نیست، کنترل رو به عهده میگیره، سرعت رو کاهش میده و اگه در خط چپ باشه سیستم اتوماتیک صبر میکنه تا بتونه به سمت راست بره و بایسته. در کنار این اقدام اتومبیل دکتر و آمبولانس رو هم خبر میکنه که برای نجات راننده بیان. بدیهی است تا زمانی که همه این سیستم‌ها عمومی بشوند و فراگیر چند سالی طول خواهد کشید. نکته قابل توجه دیگر در این نوآوری‌ها پارک کردن راحت است. مسلماً برای شما هم پیش آمده که در جای تنگ طوری پارک کنید که به سختی بتوانید از اتومبیل خارج شوید. برای رفع این مشکل هم راه حلی اختراع شده: پارک کردن با کنترل از راه دور. بعید نیست به زودی کار به جایی برسد که راننده فقط نقش یک سرنشین را در ماشین داشته باشد و اتومبیل همه کارها را به طور اتوماتیک انجام بدهد. بامداد اسماعیلی، کلن، آلمان.